داری چی کار میکنی؟ دارم ادای احترام میکنم. شدی پیشگوی بازار بورس. ارادت. اینو ببین. باور کن خودم هم نمیفهمم چه خبر شده. به این فکر نکن که چیزی نمیفهمی. اینو بگو که کسی که بهت خبر میده اون کیه؟ بگو خب کیه؟ خواهش میکنم منو نپیچون. به دوستت که دروغ نگو. یکی هوا تو داره. نمیشه که زنی این وسط نباشه و آدم انقدر موفق باشه. هیچ کسی نیست رفیق من. اگرم دارم موفق میشم زنی پشت موفقیتم نیست. اصلا نمیتونه زن باشه. پس چی؟ دلیل موفقیت من پسرمه. اون قدرت منه. مهوش چی؟ ازش انتقام بگیر. چطوری؟ عاشق یه دختر دیگه شو، باش ازدواج کن. برای چی داری میخندی؟ به حرف تو میخندم. آخه خسته نمیشی اینطوری؟ خسته که میشه. برای همینم زود خوابم میبره. مگه نمیبینی به موقع میام شرکت؟ چقدرم سر حالم. خیلی خب، یه چیزی رو بهم بگو. اگه اون برگرده و عذرخواهی کنه، به پات بیفته، عشق بینتون رو قسم بده، تو چی کار میکنی؟ جدی پرسیدی؟ آره؟ به عشق قسم؟ به عشق قسم. دیگه چیه داداش؟ باز برای چی میخندی؟ یه تجربه‌مو بهت بگم. عشق وقتی زمین بریزه دیگه عشق نیست. اینم که گفتی اگه به پام بیفته و عشق اولمون رو قسم بخوره، بیشتر به خاطر اون خندم گرفت. آخه کسی که برای عشق جدید عشق اولشو قسم بخوره عشق اول نبوده. اون میخواد ازت عذرخواهی کنه. خیلی پشیمون شده. مهوش؟ آره، به خدا اوضاعش خیلی بده. نه کار داره، نه جایی برای موندن. نابود، بیچاره و بیکس. تو کجا دیدیش؟ اومده بود خونمون. میخواست یه شب بمونه ولی آرش اجازه نداد. اوه. میتونی ببخشیش؟ آره، چرا که نه؟ بهش بگو عذرخواهی کنه. باشه. داری چی کار میکنی؟ بهش زنگ بزنم؟ نه فعلا وایسا. بگو اگه من ببخشمش همه مشکلاتش حل میشن. خب معلومه. پس گوشیو به من نده. فقط بهش بگو که بسه همیشه بخشیدمش. پس گوشیو به من نده.